چی شده تارا خانم؟ خدایا خیر، این صدای چی بود؟ صدای شکستنه چیزی بود. من برم ببینم. تارا چی کار؟ دستت زخمی میشه. نه من خودم جمعش ببینم دستت میکنم. زخمی شده؟ دستتو نشونم بده. تارا با خودت چی کار کردی؟ نه لطفاً ولش کنید، از اینجا بریم بیرون، من خوبم. بذار ببینم داره خون میاد دختر. با خودت چی کار کردی؟ وایستا تارا. اینجا چه خبره؟ چیزی نیست مامان، دست تارا رو ببینید. دستش زخم عمیقی برداشت و داره ازش خون میاد. داشتم میدیدم. تارا خانم دیگه بهتره که حواستو جمع کنی و به خودت بیای. تا کی میخوای به خودت ضرر برسونی؟ باشه. تو بیا اتاقم، میخوام باهات حرف بزنم.